What's something you put on when you want to feel confident? This is so hard because I'm such an honest person and it's so hard for me to do these kind of things because the answer is I probably take things off. دختری سرکش که در خانواده هنری بزرگ شد. اون که از 5 سالگی بازیگری رو شروع کرد، با لقب کودک وحشی به شهرت رسید. آنجلینا جولی زندگی پرفراز و نشیبی رو تجربه کرده و دچار بیماری‌های روانی بود. اون 2 بار اقدام به خودکشی کرد و 1 بار قاتلی رو استخدام کرد تا اون رو به قتل برسونه. آنجلینا از 20 سالگی به مواد مخدر اعتیاد داشت و از افسردگی رنج می‌برد. اما در بزرگسالی مسیر زندگیش رو تغییر داد تا بتونه به کودکان و انسان‌های بی‌پناه کمک بکنه. چه چیزی باعث شد که آنجلینا شورشی سفیر حسن نیت سازمان ملل بشه؟ چرا به اون لقب کودک وحشی داده بودن؟ و آیا آنجلینا واقعا دو جنسگراست و با برادرش رابطه عاشقانه داره؟ سلام رفقا، امیدوارم کارتون خوب باشه. امروز قرار زندگی خانم آنجلینا جولی جذاب و دوست داشتنی رو با هم دیگه مرور بکنیم و به نظرم زندگی بسیار عجیب و غریبی داشته. پیشنهاد می‌کنم که حتما این ویدیو رو تا پایان دنبال بکنید، چون اصلا خانم آنجلینا یه شخصیت کاملا خاص و ویژه‌ای داشته. لایک، کامنت حمایتی و سابسکرایب فراموش نشه. بریم ویدیو رو شروع بکنیم. آنجلینا جولی وویت در سال 1975 در لس آنجلس به دنیا اومد. پدر و مادرش جان وویت و مارچلین برتراند هر دو بازیگر بودند. اون دومین فرزند خانواده بود و تولدش باعث شده بود که پدرش جان حتی بیشتر از نامزدی اسکار و همه فیلم‌های موفقی که بازی کرده بود خوشحال بشه. جان وویت در مصاحبه‌ای خطاب به آنجلینا گفته بود: تو به یاد نمیاری، ولی زمانی که از شکم مادرت بیرون اومدی تو رو بغل کردم و به صورتت نگاه کردم. تو انگشتت رو کنار صورتت گرفته بودی و بسیار دوست داشتنی و عاقل به نظر میرسیدی. پدرخوانده اون ژاکلین بیست و ماکسیمیلیان شل هستند که اونها هم بازیگر بودن. عموی آنجلینا چیپ تیلور یک آهنگساز و خواننده بود. البته با داشتن چنین خانواده‌ای هنرپیشه شدن کار سختی نبود، چون برادر آنجلینا جیمز هیون که 2 سال از اون بزرگتر بود در حرفه بازیگری فعالیت میکرد. آنجلینا از طرف پدرش اصالت آلمانی و اسلواکی داره، در حالی که مادرش اصالتا فرانسوی کانادایی هستش. اما این زن و شوهر با تولد فرزند دومشون میخواستن رابطه خودشون رو نجات بدن، ولی خب این اتفاق نیفتاد. البته بهتره بگیم مارچلین میخواست با به دنیا آوردن آنجلینا شوهرش رو مجبور بکنه که دست از خیانت‌هاش برداره. It's open. Hi. بعد از طلاق پدر و مادر آنجلینا در سال 1976 جان وویت اولین جایزه اسکار خودش رو دریافت کرد، در حالی که انجی و برادرش با مادرشون زندگی میکردن. مادری که مجبور شد حرفه بازیگری خودش رو رها بکنه تا روی تربیت فرزندانش تمرکز بکنه. مادر جولی این دختر زیبا رو به عنوان یک مسیحی کاتولیک بزرگ کرد، اما هیچ وقت اون رو مجبور به رفتن به کلیسا نکرد. آنجلینا به عنوان یک دختر آزاد بزرگ شد و در مصاحبه‌ای گفته بود: من عضو گروهی به نام دختران بوسی بودم. تو مهد کودک خیلی سکسی بودم و یک بازی اختراع کردم که در اونها پسرها رو میبوسیدم و به اونها جایزه میدادم و بعد بیرون میرفتیم و لباسامون رو در میآوردیم. من به دردسر زیادی افتادم. هنگامی که جولی 6 ساله بود، دوست مادرش بیلی که یک فیلمساز بود خانواده رو به نیویورک برد. اونها 5 سال بعد دوباره به لس آنجلس برگشتن. آنجلینا در دوران کودکی اغلب با مادرش میشستن و با هم دیگه فیلم تماشا میکردن و همین مسئله باعث شد که اون به بازیگری علاقه‌مند بشه. اون اینقدر به بازیگری علاقه‌مند بود که لباسهای مادرش رو میپوشید و آرایش میکرد و در خونه نقش بازی میکرد و برادرش جیمز نقش فیلمبردار رو به عهده داشت. آنجلینا جولی به اندازه کافی خوششانس بود و روی پرده سینما ظاهر شد. در سال 1980 پدرش اولین نقش کوتاه آنجلینا رو در فیلم نگاهی به بیرون ترتیب داد.
A lot of sirens like that in New York City. Noise all the time. That's why they have the tall buildings in New York City. Daddy goes there all the time. Daddy goes there, huh? Your daddy's he's a nice man. You are too. جان وایت فیلمنامه این فیلم رو نوشته بود و انجلینای 5 ساله و همسر سابقش در اون ایفای نقش کردن. اما این فیلم 2 سال بعد اکران شد. جالب بدونید اون اصلا رابطه خوبی با حیوانات نداشت. انجلینا یک بار همسترش رو به زیر دوش برد و اون حیوان مریض شد و مرد. اون حتی سگش رو کتک زده بود و اون سگ برای مدتی بیمار بود. این هنرپیشه همچنین از یک مارمولک به نام ولادیمیر و یک مار نگهداری میکرد. با گذشت زمان انجلینا جولی از بازیگری خسته شد و اون رو رها کرد و تصمیم گرفت که مدیر تشییع جنازه بشه. اون تحت تاثیر مراسم خاکسپاری پدر بزرگش قرار گرفت و دوره‌های خونگی برای مومیایی کردن رو گذروند. جالب بدونید که انجی مراسم تشییع جنازه رو یک مراسم تجلیل از یک فرد میدونست، نه یک وداع غم انگیز. اون در مصاحبه‌ای گفته بود من از مرگ نمیترسم و همین باعث میشه مردم فکر بکنن من آدم تاریکی هستم، در حالی که واقعا آدم مثبتی هستم. در اون زمان انجی به دبیرستان بیورلی هیلز رفت، جایی که در بین فرزندان خانواده‌های ثروتمند اون منطقه احساس تنهایی میکرد، چون مادرش درآمد کمتری داشت. همکلاسی‌هاش اون رو به خاطر لاغر بودن و عینکش مسخرش میکردن و در نهایت فقط 2 سال در اون مدرسه تحصیل کرد. به اصرار مادرشون سعی کرد که یک مدل بشه، اما این کارش هم ناموفق بود. اون سپس به دبیرستان مورنو با برنامه‌های درسی غیر سنتی رفت و تبدیل به یک پانک آوتسایدر شد. بر اساس تحقیقاتی که انجام دادم، پانک آوتسایدر معادل فارسی نداره، ولی یک نوع از هنر هستش که خارج از اون قواعد و بحث‌های آکادمیک خلق میشه و کسانی که وارد این هنر میشن معمولاً افرادی هستن که به لحاظ روحی روانی یه سری مشکلات دارن. حالا دیوونه نیستن ولی خب یه خورده مشکل دارن دیگه. انجلینا با پوشیدن لباس کاملا سیاه در ماشینگ شرکت میکرد. ماشینگ در واقع سبکی از رقص هستش که شرکت کننده ها در حین رقصیدن خودشون رو به شدت به همدیگه میکوبیدن. اون با همسایه دوست پسرش با چاقو معاشقه میکرد، ولی چرا انجی اینقدر به چاقو علاقه داشت؟ اون چیزی واقعا زیبا و سنتی در اونها پیدا کرده بود و چون کشورهای مختلف سلاح‌ها و تیغه‌های متفاوتی دارن، بنابراین شروع به جمع‌آوری چاقو کرد. البته یک بار جولی به خاطر بی‌دقتی در استفاده از این چاقوها دچار جراحت شد و به بیمارستان منتقل شد. And who do you do this to? Really? Okay, all right. جولی در دوران نوجوانیش از لحاظ عاطفی خیلی سخت میتونست با دیگران ارتباط برقرار کنه و همین مسئله باعث شده بود که خودش رو آزار بده و زمانی که اون رو پیش یک روانشناس بردن، ایشون تشخیص داد که خانم انجلینا جولی روانپریشی اجتماعی داره. مادر اون مارچلین میخواست از دخترش محافظت بکنه و اون رو به مؤسسه تئاتر لی استراسبرگ فرستاد، جایی که خود مادرش هم در اونجا تحصیل کرده بود. انجلینا به مدت 2 سال اصول بازیگری رو یاد گرفت و در چندین اثر شرکت کرد. اما با توجه به اینکه تجربه کافی برای بازی بر اساس متد استانیسلافسکی رو نداشت، این بازیگر مؤسسه آموزش لی استراسبرگ رو ترک کرد. Real things in my life too. I wish I had one real thing in my life too, but I don't. And I'm fine, aren't I? در اون دوران جولی با پسری آشنا شد که 2 سال ازش بزرگتر بود. انجلینا اون پسر رو به خونش می آورد و زندگی جنسی طوفانی رو آغاز کردن. مادرش مارچلین اجازه داد تا اونها با هم در خونهشون زندگی بکنن، چون میدونست این ممنوعیت ها انجلینا رو تحریک میکنه که به دنبال راههای دیگه‌ای بره و یا از خونه فرار بکنه. مادرش نمیخواست که رابطه اون رو خراب بکنه، ولی سعی میکرد دختری که ناگهان بزرگ شده بود رو کنترل بکنه.
در سن 16 سالگی انجی از دوست پسرش جدا شد و سعی کرد با پدرش رابطه خوبی داشته باشه و اون یک مربی تمام عیار برای دخترش شد. انجلینا قصد داشت به بازیگری برگرده، اما ابتدا برای مدت کوتاهی حرفه مدلینگ رو از سر گرفت و اولین عکاسی از اون باعث شد کمی محبوبیت به دست بیاره و در چند فیلم کوتاه برای برادرش که وارد دانشکده هنرهای سینمایی شده بود بازی کرد. به زودی اون به نیویورک نقل مکان کرد که برای همه به عنوان پایتخت مد شناخته میشد. اون بالاخره خودش رو از مادرش جدا کرد و آپارتمانی اجاره کرد و در چندین موزیک ویدیو حضور پیدا کرد. اما قرار نیست زندگی انجلینا به همین شکل جلو بره و به زودی درهای سینما به روی ایشون باز خواهد شد. جولی موفقیت رو خیلی سریع به دست نیاورد. در سال 1992 اون در قسمت دوم فیلم علمی تخیلی سایبورگ نقش اصلی رو بر عهده داشت. داستان این فیلم در سال 2074 اتفاق میفته که یک شرکت رباتی بی‌نقص و شبیه به انسان رو برای جاسوسی از شرکت رقیبش میسازه. اما وقتی اون ربات احساساتی نسبت به یکی از کارکنان کمپانی پیدا میکنه، همه چیز به هم میریزه. جولی از حضور در این فیلم بسیار خوشحال بود، اما وقتی نتیجه نهایی رو دید ناامید شد. اون در مصاحبه گفت بعد از اینکه فیلم رو دیدم به خونه رفتم و مریض شدم و حالت تهوع داشتم. اما برادرش جیمز اون رو آروم میکنه و بهش میگه همه چیز خوب میشه، نگران نباش. این فیلم باعث شد انجلینا 1 سال به تست بازیگری نره و استودیو شکست خودش رو قبول بکنه و اکران این فیلم رو لغو کرد. سایبورگ اولین اثری بود که اون با اسم انجلینا وایت جولی خداحافظی کرد و اسمش رو انجلینا جولی گذاشت. اون به بیخوابی و اختلال خوردن دچار بود و در سن 20 سالگی تقریباً از هر نوع مواد مخدر به خصوص هروئین استفاده کرده بود. جولی در نوجوانی از افسردگی رنج می‌برد و در سنین 19 تا 22 سالگی 2 بار اقدام به خودکشی کرد. اون همچنین قصد داشت قاتلی رو برای کشتن خودش استخدام بکنه. هنگامی که جولی 24 ساله بود دچار یک فروپاشی روانی شد و به مدت 72 ساعت در بخش روانپزشکی بستری شد. در سال 1995 اون در فیلم هکرها به ایفای نقش پرداخت. آماده سازی برای فیلم برداری 3 هفته طول کشید و اون با هکرهای واقعی ملاقات کرد و نحوه هک شدن سرورها رو از نزدیک تماشا کرد. It's a nice score for a girl. Think you can do better? I'll give it a shot. انجلینا با همبازی خودش در این فیلم جانی لی میلر وارد رابطه شد و باعث شد خیلی از صحنه‌های فیلم واقعی به نظر بیاد. این فیلم انجلینا هم شکست خورد، اما واکنش اون مثل دفعه قبل نبود و راحت‌تر با این مسئله کنار اومد. پروژه بعدی اون فیلم عاشقانه عشق همه چیز است بود. این فیلم داستان 2 خانواده ایتالیایی امریکایی بود که پسر و دخترشون در نمایش رومئو و جولیت بازی میکنن و عاشق هم میشن. اما این تنها پروژه این بازیگر در سال 1996 نبود و در فیلم ماه موهاوی هم نقش آفرینی کرد که این فیلم حرف زیادی برای گفتن نداشت. اما درام نوجوانانه فاکس فایر بود که اجازه داد تا خودش رو نشون بده و با استقبال منتقدین روبرو شد. داستان این فیلم درباره 5 نوجوان هستش که بعد از ضرب و شتم یک معلم که اونها رو مورد آزار جنسی قرار داده بود، یک رابطه دوستانه تشکیل میدن. اما کارهای اونها کم کم از کنترل خارج میشه. Any more shit about 60 aspirins or one more of your fucking mood swings, I'm going to tickle you to death. Do you understand me? Huh? Yes, ma'am. Come here. انجی رابطه عمیقی با این شخصیت برقرار کرد.
چون یه جورایی شبیه به شخصیت واقعی خودش هم بود. یک دختر شورشی بی‌ادب با شلوار جین و ژاکت چرمی. نکته مهم اینجا بود که انجلینا عاشق همبازی خودش در این فیلم یعنی جنی شیمیزو شد. جنی یک لزبیان بود و سالها بعد ادعا کرد که یک رابطه عاشقانه کوتاه بین اونها وجود داشته. به هر حال بعد از چند ماه انجلینا دوباره با جانی میلر ملاقات کرد. همه چیز جدی بود. اونها قرار بود ازدواج بکنن، اما ازدواج اونها خیلی لاکچری نبود و تنها مهمونای این عروسی مادر انجلینا و یکی از دوستان داماد بود. جولی یک شلوار مشکی پوشید و تیشرتی به تن کرد که نام میلر رو با خون خودش روی اون نوشته بود و به جای حلقه این زوج انگشتان همدیگر رو سوراخ کردن و سوگند عشق ابدی خوندن. اون درباره سوراخ کردن انگشتانشون گفته بود این شوهر شماست، شما در حال ازدواج با اون هستید و میتونید کمی فداکاری کنید تا این اتفاق رو خاص بکنید. این اولین ازدواج این دو بازیگر بود. انجی 20 ساله بود و جانی میلر 22 ساله. با این حال عشق این دو نفر خیلی خوشایند و طولانی نبود. در سال 1997 فیلم جنایی بازی خدا اکران شد که 2 سال قبل فیلم برداری شده بود، اما با اینکه سازندگان با صحنه‌های اروتیک قصد داشتن مردم رو به سینما بکشن، اما در نهایت این صحنه‌ها از نسخه اصلی حذف شدن و این فیلم جولی باز هم در گیشه شکست خورد و نقدهای منفی دریافت کرد. There's your fee right there. 10,000. Ray, I didn't do it for the money. Oh, در این زمان در زندگی شخصی این بازیگر اختلاف وجود داشت و خیلی زود از میلر طلاق گرفت، اما اونها رابطه دوستان خودشون رو حفظ کردن. انجلینا جولی افسرده شد و میخواست بازیگری رو کنار بذاره و دوباره شروع به مصرف مواد مخدر کرد. انجلینا خوش شانس بود و فرصتی پیدا کرد تا در موزیک ویدیویی برای رولینگ استونز حضور پیدا کنه و این آهنگ کاملا موفق بود و جزو 20 آهنگ برتر قرار گرفت. این هنرپیشه تصمیم گرفت شرایط رو تغییر بده و در مینی سریال زنان واقعی ایفای نقش کرد و منتقدان بازی اون رو تحسین کردند. اما انجلینا با بازی در مینی سریال جورج والاس موفقیت بیشتری رو به دست آورد. No. You look great. There's nothing left you need to prove. They know who Joe was here. این سریال درباره جورج والاس فرماندار آلاباما بود که ترور شد. این مینی سریال به جولی کمک کرد تا پتانسیل بازیگری خودش رو نشون بده و اون رو به سطح بالاتری ببره. جورج والاس با استقبال منتقدین روبرو شد و جوایز زیادی به دست آورد. انجلینا برای بازی در این مینی سریال برنده جایزه گلدن گلوب بهترین بازیگر نقش مکمل زن شد و به نظر می اومد شکست های اون به پایان رسیده. Angelina Jolie. George تهیه کننده ها به موقعیت انجی واکنش نشون دادن و اون رو به شبکه HBO دعوت کردند. جولی قرار بود در درام بیوگرافی جیا بازی بکنه و نقش سوپر مدل جیا کارنگی رو به تصویر بکشه. این مدل معروف هم همون عادتهای بد انجلینا رو داشت و به هروئین معتاد بود. با این تفاوت که این عادتها زندگی جیا رو نابود کرد و در نهایت در اثر بیماری ایدز درگذشت. انجی از چنین شباهتی میترسید و این نقش رو برای مدت طولانی رد کرد، اما در نهایت راضی شد در این فیلم تلویزیونی بازی بکنه. قبل از شروع فیلمبرداری جولی با نزدیکان جیا صحبت میکرد و فیلمنامه رو با دقت زیاد میخوند. اون سعی کرد از روش متد اکتینگ استفاده بکنه و در زمانی که فیلمبرداری انجام نمیشد اون همچنان در نقش خودش فرو رفته بود. اون با خودش تنها بود و حتی با خانواده‌اش هم ارتباط نداشت و نتیجه کار خیره کننده بود. Well, good, because that's the idea. What's that? You scare the shit out of people, and then they don't see how scared you are. Are you scared?
منتقدان حسابی از بازی جولی تقدیر کردند و برای دومین سال متوالی جایزه گلدن گلوب رو به دست آورد. Oh God, thank you so much. Thank you to everybody at HBO and everyone that worked so hard on this film. Michael. همچنین برنده جایزه انجمن بازیگران فیلم شد و اینها پیشرفت بزرگی برای این هنرپیشه جذاب محسوب می شدن. بعد از بازی در این فیلم اون احساس کرد که دیگه چیزی برای ارائه نداره و تصمیم گرفت به نیویورک بره و در کلاس‌های کارگردانی و فیلمنامه‌نویسی شرکت بکنه. در سال 1998 جولی در فیلم آشپزخانه جهنمی بازی کرد که این فیلم بسیار ضعیف بود و در گیشه شکست خورد. در این دوران فیلم‌های زیادی به جولی پیشنهاد می‌شد. اون در فیلم کمدی بازی با قلب ایفای نقش کرد و با شان کانری همبازی شد. منتقدان این فیلم رو دوست داشتن و بازی انجلینا رو تحسین می‌کردند. در سال 1999 انجلینا در فیلم پوشینگتین بازی کرد. انجلینا با همبازی خودش در این فیلم بیلی باب تورنتن وارد رابطه شد، اما هیچکس متوجه این ارتباط نشد چون در داستان فیلم این دو نفر قرار بود نقش زن و شوهر رو بازی بکنن و این فیلم مورد انتقاد قرار گرفت و بازی انجلینا هم تا حدی مورد نقد قرار گرفت. پروژه بعدی اون در سال 1999 یک تریلر جنایی به نام شکارچی استخوان بود و با دنزل واشنگتن همبازی شد. در این فیلم انجلینا نقش یک افسر پلیس رو داره که با یک کارگاه معلول به دنبال یک قاتل زنجیره‌ای هستن. شکارچی استخوان از فیلم 7 دیوید فینچر الهام گرفته شده بود و در باکس آفیس 150 میلیون دلار فروش کرد و نقدهای متفاوتی به دست آورد. فیلم بعدی جولی در سال 1999 دختر از هم گسیخته بود و با وینونا رایدر همبازی شد. داستان این فیلم بر اساس زندگی نویسنده‌ای به نام سوزانا کایسن هستش که 18 ماه در یک بیمارستان روانی بستری بود. در این فیلم جولی نقش یک دختر سرکش و بی‌ادب رو داشت که شباهت زیادی به شخصیت جک نیکلسون در فیلم دیوانه‌ای از قفس پرید بود. جیمز منگولد کارگردان فیلم هنرپیشه‌های دیگه‌ای رو هم برای این نقش در نظر داشت، ولی بعد از ملاقات با انجلینا جولی اون رو برای این نقش انتخاب کرد. دختر از هم گسیخته به مدت 4 ماه در یک بیمارستان روانی دولتی فیلمبرداری شد. در پایان فیلمبرداری اون خسته بود و دچار حمله عصبی شد و به مدت 3 روز در بخش روانپزشکی بستری شد. با اینکه این فیلم در گیشه شکست خورد، اما منتقدان نظرات متفاوتی داشتند. سوزانا کایسن نویسنده کتاب فیلم رو مورد انتقاد قرار داد و منگولد کارگردان فیلم رو متهم کرد که یک سری مزخرفات رو به داستان اضافه کرده که در کتاب وجود نداشت. اما تنها چیزی که سوزانا کایسن در این فیلم دوست داشت بازی انجلینا بود. با اینکه این فیلم فیلمنامه خوبی نداشت و فروش خوبی هم نکرد، اما باعث شد انجلینا جولی اولین جایزه اسکار در بخش بهترین بازیگر نقش مکمل رو به دست بیاره. اون همچنین برای بار 3 جایزه گلدن گلوب رو برای این فیلم به دست آورد و برای بار 2 برنده جایزه انجمن بازیگران فیلم شد و اینها همه اوج موفقیت انجی بود. And the Oscar goes to Angelina Jolie. This is the first Academy Award nomination for Angelina Jolie. اما لحظه‌های شاد جولی با یک اتفاق خراب شد. در این مراسم در حالی که انجلینا دست برادرش رو گرفته بود و مصاحبه می‌کرد، از عشقش به برادرش می‌گفت. اما تا اینجای کار مشکلی وجود نداشت تا اینکه روز بعد در روزنامه‌ها عکس‌های این هنرپیشه در حال بوسیدن لب‌های برادرش جیمز چاپ شد. جولی سعی کرد این بوسه ها رو نشونی از عشق جلوه بده، ولی روزنامه‌نگارها جور دیگه‌ای فکر می‌کردن و اعتقاد داشتن که اونها با هم رابطه عاشقانه دارن.
سال 2000 سال پرحادثه‌ای برای این هنرپیشه بود. انجی در فیلم سرقت در 60 ثانیه با نیکولاس کیج همبازی شد. منتقدان نسبت به فیلمنامه نظر منفی داشتن، اما این فیلم با بودجه 100 میلیون دلاریش در باکس آفیس 237 میلیون دلار فروش کرد. Service department's over there. Can't talk to you. بعد از این فیلم جولی دوباره در رسانه‌ها سر زبون‌ها افتاد. در سال 2001 اون در فیلم اروتیک گناه اصلی بازی کرد و با آنتونیو باندرس همبازی شد. انجلینا قبول کرد که صحنه جنسی رو بازی بکنه و کاملا برهنه بشه و همبازیش آقای آنتونیو باندرس هم از این ایده حمایت کرد. بعضی شایعات وجود داشت که این دو نفر رابطه جنسی واقعی در فیلم داشتن. مطبوعات مطالبی هم درباره عشق پنهانی بین این دو بازیگر چاپ کردند. با اینکه خیلی از صحنه‌های جنسی این فیلم حذف شدن، ولی گناه اصلی باز هم صحنه‌های سکسی کم نداشت. این فیلم در گیشه شکست خورد و انجلینا نامزد دریافت تمشک طلایی بدترین بازیگر شد. Only not what I was expecting. If my deception has altered your intentions and if you are not satisfied in any way. جالب بدونید که یک مثلث عشقی بین جولی، بیلی باب تورنتن و نامزدش لورا درن وجود داشت و در حالی که لورا درن مشغول فیلمبرداری بود، بیلی خونه رو ترک کرد و با انجلینا جولی ازدواج کرد. لورا درن در جایی گفته بود من در حال کار روی فیلم بودم و در حالی که از اون دور بودم دوست پسرم ازدواج کرد و دیگه خبری از اون نداشتم و این مسئله مثل یک مرگ ناگهانی بود. جالب بدونید لورا درن و جولی در دوران کودکی مدتی رو با همدیگه گذروندن، چون پدر هر دوی اونها ستاره‌های هالیوود بودن و لورا درن دختر بروس درن بود. انجی و بیلی در سال 2000 ازدواج کردند و مراسم عروسی ساده‌ای با هزینه $200 در یک کلیسای کوچیک در لاس وگاس برگزار کردند. تورنتن نه تنها یک بازیگر بلکه یک نوازنده با استعداد بود و بعد از عروسی آهنگی رو تقدیم به انجلینا کرد. این زوج با هم روی فرش قرمز قدم می زدن در حالی که شیشه های خون همدیگر رو دور گردنشون بسته بودن و حالا پروژه های بعدی انجلینا نقش پررنگتری پیدا کرده بود. در سال 2001 انجلینا در فیلم اکشن و ماجراجویی لارا کرافت مهاجم مقبره بازی کرد. جالب بدونید در این فیلم انجلینا با پدر جان وایت همبازی شد. انجی با اینکه مدت‌ها بود که باشگاه ورزشی نرفته بود، برای بازی در این فیلم تمرینات فیزیکی زیادی انجام داد. 3, 52, 51, 50 seconds. در صحنه‌ای که جولی در جنگل در حال رانندگی هستش، ماشین جولی سقفی نداشت. بنابراین یک مار به داخل ماشین اون رفت، اما انجلینا از کودکی با مارها آشنا بود. با تمام زحمت‌هایی که برای این فیلم کشیده شد، اما منتقدان فیلم تام ریدر رو نپسندیدن و جولی دوباره نامزد جایزه تمشک طلایی بدترین بازیگر زن شد. ولی خب تماشاگران این فیلم رو دوست داشتن و در گیشه 275 میلیون دلار فروش کرد و برای این بازیگر شهرت جهانی به دست آورد. اما این فیلم باعث شد زندگی انجلینا تغییر بکنه و نگاه دیگه‌ای به دنیا داشته باشه. بخش‌هایی از فیلم تام ریدر در کامبوج ساخته شده بود و این بازیگر متوجه جنگ داخلی شد که از سال 1967 تا 1975 در اونجا رخ داده بود. نزدیک به 20 سال از این جنگ میگذشت ولی سایه سنگین این اتفاق رو مردم همچنان حس می‌کردند. بیش از 40,000 انسان بیگناه توسط مینها کشته شدند و جولی از این اتفاقات شوکه شده بود، چون تا حالا با چنین چیزی روبرو نشده بود و وقتی از صحنه فیلمبرداری برگشت نمیتونست به این موضوع فکر نکنه. اون بعد از بازگشت با کمیته مربوط به پناهندگان سازمان ملل تماس برقرار کرد و سعی کرد اطلاعات بیشتری درباره اون مناطق به دست بیاره. در همین سال 2001 اون شروع به بازدید از کمپ‌های پناهندگان در سراسر جهان کرد
و در ابتدا مبلغ 1 میلیون دلار به سازمان ملل کمک مالی کرد و این بزرگترین کمکی بود که سازمان ملل از یک فرد دریافت کرده بود. جولی متوجه شد کمک به همه غیر ممکنه و اون نگران سرنوشت اون بچه ها بود و میخواست به همه اونها کمک بکنه. در نتیجه اون سفیر حسن نیت سازمان ملل شد. در سال 2002 اون در فیلم کمدی عاشقانه زندگی یا چیزی شبیه به آن نقش آفرینی کرد. در این فیلم انجلینا نقش خبرنگاری رو داره که با فردی غیر عادی مصاحبه میکنه که به اون میگه به زودی میمیره. Tomorrow, it's gonna hail. And next Thursday, you're going to die. این فیلم با شکست در گیشه روبرو شد و با بودجه 40 میلیون دلاریش فقط 17 میلیون دلار فروش کرد و طبق سنت قدیمی جولی نامزد تمشک طلایی بدترین بازیگر شد. در اون زمان انجی میخواست یک مادر بشه. اون میخواست در زندگیش حداقل به یک کودک کمک بکنه و در مأموریتی که از طرف سازمان ملل داشت، جولی اولین فرزندش رو در سال 2002 از پرورشگاهی در کشور کامبوج به سرپرستی گرفت. وقتی جولی از این یتیمخونه بازدید میکرد، مدکس در اون زمان تنها 7 ماه داشت. مدکس رو میبینه و لبخندی به انجلینا میزنه و بعد از گذروندن مراحل قانونی بعد از 3 ماه تونست مدکس رو به فرزندی قبول بکنه. در سال 2003 این بازیگر در فیلم فراتر از مرزها که یک فیلم عاشقانه و ماجراجویی بود حضور پیدا کرد. این فیلم پروژه ایدئالی برای جولی بود چون در این فیلم اون نقش کسی رو بازی میکرد که شروع به فعالیت‌های بشردوستانه میکنه. این فیلم در کانادا، نامیبیا و تایلند فیلم برداری شده بود و جالب بدونید تمام مکانهای عجیب و غریب در فیلم واقعی بود و بعضی از اون روستایی‌ها تا اون زمان حتی یک مرد سفیدپوست رو هم ندیده بودن. فراتر از مرزها با انتقاد شدید روبرو شد و در گیشه هم شکست خورد، ولی خانم جولی با بازی در این فیلم نشون داد که چه کار ارزشمندی رو داره برای مردم انجام میده. البته این هنرپیشه در این دوران یادداشت‌هایی از سفر من رو منتشر کرد که تجربیات و نوشته‌های روزانه اون به عنوان سفیر حسن نیت در امور پناهندگان بود. در سال 2003 قسمت دوم فیلم تام ریدر با نام گهواره حیات منتشر شد و این فیلم یه جورایی در گیشه شکست خورد و با بودجه 90 میلیون دلاریش تونست 160 میلیون دلار فروش بکنه و انجلینا برای بار دوم جایزه تمشک طلایی بدترین بازیگر رو به دست آورد. در این سال انجی و باب تورنتن از هم جدا شدند. دلیل طلاق اونها هم متفاوت بودن سبک زندگیشون عنوان شد. این روزها دیگه خبری از انجلینای شورشی نبود و اون حالا یک مادر دلسوز و سفیر حسن نیت سازمان ملل شده بود که میخواست دنیا رو به جای بهتری برای زندگی تبدیل بکنه. در سال 2004 4 فیلم با بازی این هنرپیشه منتشر شد. انجلینا نقش کوچیکی در فیلم علمی تخیلی کاپیتان اسکای و دنیای فردا داشت که با شکست تجاری روبرو شد. فیلم بعدی اون در سال 2004 گرفتن جانها بود که یک تریلر روانشناختی بود و با ایتن هاک همبازی شد. داستان این فیلم درباره یک قاتل سریالی مرموز بود. You another cop? In a way, yes. I'm Special Agent Ileana Scott. روزنامه‌نگارها شایعاتی به راه انداختن که ایتن هاک با انجی رابطه داره، اما انجلینا این روزها سرش خیلی شلوغ بود و در فیلم الکساندر یا اسکندر به کارگردانی الیور استون نقش آفرینی کرد و با کالین فارر و آنتونی هاپکینز همبازی شد. این فیلم ماجرای تولد تا مرگ اسکندر مقدونی رو به تصویر میکشه. البته این فیلم جولی باز هم در گیشه شکست خورد و با بودجه 155 میلیون دلاریش فقط 167 میلیون دلار فروش کرد و انجلینا دوباره نامزد دریافت تمشک طلایی بدترین بازیگر شد. در همین سال 2004 این هنرپیشه در انیمیشن داستان کوسه به صداپیشگی پرداخت که ویل اسمیت، مارتین اسکورسیزی و رابرت دنیرو هم به عنوان صداپیشه در این انیمیشن حضور داشتند. I've been waiting.
Look, I don't have a lot of time for the whole hand clappy, making the lights go off, music playing in the dark thing. خوشبختانه این انیمیشن در گیشه موفق بود و 367 میلیون دلار فروش کرد و نامزد بهترین انیمیشن در مراسم اسکار شد. در سال 2005 انجلینا در فیلم کمدی اکشن خانوم و آقای اسمیت نقش آفرینی کرد و با براد پیت همبازی شد. این فیلم که بازسازی سریالی به همین نام بود در ابتدا به نیکول کیدمن و جانی دپ پیشنهاد شد که در نهایت نقش خانم و آقای اسمیت به براد پیت و انجلینا جولی رسید. این دو بازیگر برای بازی در این فیلم هر کدوم 20 میلیون دلار دریافت کردند و این فیلم 487 میلیون دلار در گیشه فروش کرد که رکوردی در کارنامه جولی محسوب میشد. در اون زمان بود که انجی و براد عاشق هم شدند، ولی در اون زمان جنیفر انیستون همسر براد پیت بود و بعد از چند ماه این دو طلاق گرفتن و رابطه جولی و پیت شروع شد. البته خیلی ها فکر میکردن که انجلینا یه جورایی رابطه این زن و شوهر رو به هم زده، ولی نه آقای براد پیت و نه خانم انجلینا جولی زیر بار این موضوع نمیرفتن و این حرف رو قبول نداشتن. اونها رابطه خودشون رو شروع کردن و برای تعطیلات به کنیا رفتن. انجی در سفرش به اتیوپی زهارا مارلی رو به فرزندی قبول کرد و براد پیت پدر شد و تصمیم گرفت به طور رسمی پدر مدکس فرزند دیگه آنجلینا هم بشه. در سال 2006 جولی در فیلم جاسوسی چوپان خوب با رابرت دنیرو همبازی شد و نقش همسر یک افسر سیاه رو بر عهده داشت. ساخت این فیلم 10 سال طول کشید و نقدهای متوسطی دریافت کرد. در جریان فیلم مطبوعات از بارداری جولی مطلع شدند، اما اون همچنان در پروژه های دیگه حضور پیدا کرد. از سال 2007 جولی در بیولوف نقش آفرینی کرد که توسط فناوری ضبط حرکت ساخته شده بود. در همین سال بود که اولین فرزند بیولوژیکی این زن و شوهر به دنیا اومد و اسمش رو شایلو گذاشتن. براد و آنجلینا به خاطر باورهاشون در مورد پایان دادن به فقر و بدبختی مردم آفریقا تصمیم به تولد فرزندشون در کشور فقیر و آفریقایی نامیبیا گرفتن. جالب بدونید مجله پیپل برای عکس شایلو 4 میلیون دلار پرداخت کرد و این عکس روی جلد این مجله قرار گرفت و این پول به یک خیریه اهدا شد. در این دوران مردم یک اسم مستعار به این زن و شوهر دادن و اونها رو به انجلینا صدا می‌کردن. در سال 2007 جولی در فیلم قلب قدرتمند بازی کرد که بر اساس خاطرات ماریام پرل در مورد آدمربایی و قتل وحشتناک خبرنگار وال استریت ژورنال دنیل پرل بود. انجلینا برای بازی در این فیلم نامزد گلدن گلوب و انجمن بازیگران سینما شد، اما نتونست این جوایز رو به دست بیاره. اما در سال 2007 مادر انجلینا مارچلین در سن 56 سالگی در اثر سرطان دار فانی رو وداع گفت. مادر انجی بازیگری و زندگیش رو فدای بچه‌هاش کرد و این مرگ ضربه سختی برای جولی بود. جیمز برادر انجلینا بعد از 6 سال با پدرش آشتی کرد و انجی تصمیم گرفت برای چند ماه استراحت کنه و وقت بیشتری رو با خانواده‌اش بگذرونه. در همین سال 2007 جولی یک پسر 3 ساله ویتنامی رو هم به فرزندی قبول کرد و در اون زمان خانواده اونها از 2 پسر و 2 دختر تشکیل شده بود. در سال 2008 انجلینا در فیلم اکشن تحت تعقیب نقش آفرینی کرد. تحت تعقیب اولین فیلم سودآور بعد از فیلم خانم و آقای اسمیت بود. این فیلم داستان پسر بدشانسیه که بعد از قتل پدرش با دختری به نام فاکس آشنا میشه و فاکس به اون کمک میکنه تا بتونه انتقام خون پدرش رو بگیره. این فیلم با جلوه‌های ویژه و نماهای بسیار دیدنی تونست 342 میلیون دلار فروش بکنه.
در همین سال جولی در درام جنایی بچه جایگزین به کارگردانی کلینت ایستوود بازی میکنه. این فیلم بر اساس یک داستان واقعی ساخته شده بود و روایتی از یک مادری تنهاست که وقتی از سر کار برمیگرده میفهمه پسر 9 سالش ناپدید شده و پلیس 5 ماه بعد شخصی با اون مشخصات رو پیدا میکنه که ادعا میکنه پسر این زن هستش. منتقدان این فیلم رو پسندیدن و نامزد نخل طلای جشنواره کن شد و انجلینا نامزد جایزه اسکار و گلدن گلوب شد. پروژه بعدی پاندای کنگ‌فو بود که بر اساس یک حماسه باستانی چینی بود که داستان یک پاندای دست و پا چلفتی بود که آرزو داشت به یک استاد کنگ‌فو تبدیل بشه. You actually thought you could learn to do a full split in one night? It takes years to develop one's flexibility and years longer to apply it in combat. انجلینا هیجان زده بود که میتونه برای بچه‌ها اثری سرگرم کننده بسازه و صدا پیشگی استاد ببر رو بر عهده داشت. این انیمیشن مورد تحسین قرار گرفت و بیش از 631 میلیون دلار فروش کرد. در اون سال انجلینا اعلام کرد که بارداره و یک دوقلو به دنیا آورد. پسری به نام ناکس و دختری به نام ویویان و اولین عکس این دوقلو به قیمت 14 میلیون دلار فروخته شد و برانجلینا بیشتر این پول رو به خیریه اهدا کردند. انجلینا همچنان به فعالیت‌های بشردوستانش ادامه میداد و 6 فرزند خودش رو بزرگ میکرد و فرزندان بزرگترش از برادر و خواهرهای کوچکترشون مراقبت میکردند. انجی در دوران کودکی خودش نمونه‌ای از مادری زیبا، دلسوز و مهربان رو دیده بود که همه چیزش رو به خاطر فرزندانش فدا کرده و انجلینا تمام تلاشش رو میکرد تا بتونه مثل مادرش از بچه‌هاش مراقبت بکنه. در سال 2010 اون در فیلم اکشن و مهیج سالت ایفای نقش کرد و نقش یک مأمور مخفی رو داشت. این فیلم در ابتدا برای تام کروز نوشته شده بود اما فیلمنامه برای جولی بازنویسی شد. انجلینا اصرار داشت که صحنه‌های اکشن فیلم رو خودش بازی بکنه. با اینکه منتقدان این فیلم رو سطحی میدونستن اما در گیشه با موفقیت روبرو شد و 293 میلیون دلار فروش کرد. در همین سال 2010 جولی با جانی دپ در فیلم توریست همبازی شد که این فیلم بازسازی یک فیلم فرانسوی بود. داستان فیلم درباره یک خلافکار تحت تعقیب هستش که با زنی آشنا میشه که مأمور مخفی اینترپل هستش. اما با اینکه بی‌حوصلگی در بازی انجلینا کاملا به چشم میاد ولی اون نامزد دریافت جایزه گلدن گلوب شد. Where I come from, the highest compliment that they can offer a person is to say that they're down to earth, grounded. I hate it. Drives me nuts. در اون زمان جولی از بوسنی و هرزگوین بازدید کرد و از خرابه‌های جنگ یوگسلاوی دیدن کرد و ایده نوشتن یک فیلمنامه به ذهنش رسید که درباره یک زوج عاشق هستش که به خاطر جنگ از هم جدا میشن. انجلینا اولین فیلمش رو با این فیلمنامه کارگردانی کرد و اسمش رو در سرزمین خون و عسل گذاشت. انجی سعی کرد از نحوه کارگردانی کلینت ایستوود الهام بگیره. اما اولین تجربه نویسندگی و کارگردانی جولی بدترین شکست تجاری این هنرپیشه بود و کمتر از 1 میلیون دلار فروش کرد و نظر منتقدان در مورد این فیلم متفاوت بود. در سال 2013 انجلینا اعلام کرد به دلیل دارا بودن یک ژن معیوب احتمال ابتلای اون به سرطان پستان 87% و ابتلا به سرطان تخمدان 50% بود و به این خاطر دست به عمل جراحی ماستکتومی زد. ماستکتومی یک عمل پیشگیرانه برای سرطان پستان هستش که توی این عمل یک یا هر دو پستان برداشته میشه. اون در مصاحبه گفته بود جراحی من 8 ساعت طول کشید و وقتی به هوش اومدم حس فیلم‌های علمی تخیلی رو داشتم، اما چندین روز بعد از جراحی تونستم به زندگی عادی برگردم. 9 هفته بعد آخرین جراحیم با پر کردن سینه با ایمپلنت به پایان رسید. پیشرفت‌های بسیاری در این روش در چند سال گذشته وجود داشته و نتیجه عالی بود.
اون بیان کرد که سرطان پستان باعث مرگ مادرش شده و با توجه به این عملها احتمال سرطان پستان در اون به زیر 5% رسیده. در سال 2014 انجلینا فیلم شکست ناپذیر رو کارگردانی کرد. فیلم شکست ناپذیر داستان واقعی یک قهرمان المپیک هستش که در دوران جنگ جهانی دوم اسیر ژاپنی ها میشه. فیلمنامه این فیلم توسط برادران کوئن بازنویسی شد و این فیلم تونست نزدیک به 161 میلیون دلار در بازار جهانی فروش کنه که با توجه به بودجه 65 میلیونی اون رقم قابل قبولی محسوب میشد و شکست ناپذیر در 3 رشته نامزد جایزه اسکار شد. Sam? Yeah, sure. I'm glad it's you. این یک فیلم چالش برانگیز برای انجلینا بودش و فیلم هم خیلی خوب از کار در اومد و منتقدان نظرات متفاوتی نسبت به این فیلم داشتن. در همین زمان این هنرپیشه تصمیم گرفت بازیگری برگرده و برای اولین بار با والت دیزنی قرارداد امضا کنه. اون نمیدونست که این پروژه قرار پولسازترین اثر در حرفه اون باشه. مالفیسنت یک فیلم امریکایی در ژانر فانتزی بود که بازسازی کارتون زیبای خفته محصول سال 1959 بود. زنی مهربان به نام مالفیسنت که در ابتدا زندگی روستایی رو در صلح میگذرونه، اما ناگهان ارتشی به سرزمین اون حمله میکنه و اون به عنوان قدرتمندترین محافظ از سرزمین خودش محافظت میکنه. اما ظالمانه در حق اون خیانت میشه و قلب مهربون و پاکش تبدیل به سنگ میشه. این فیلم با هزینه حدود 180 میلیون دلار فروشی معادل 758 میلیون دلار داشت و یک موفقیت تجاری عظیم نام گرفت. همچنین این فیلم تونست 4مین فیلم پرفروش سال نام بگیره و تاکنون پرفروشترین فیلم محسوب میشه که انجلینا جولی در اون هنرنمایی کرده. از نکات قابل توجه فیلم حضور فرزند انجلینا در این فیلم هستش. Go away. Go. Go away. در سال 2019 ادامه این فیلم با نام مالفیسنت بانوی اهریمنی ساخته شد که با استقبال کمتری روبرو بود اما در گیشه موفق شد. در همین سال 2014 براد و انجلینا بالاخره بعد از سالها زندگی با هم ازدواج کردند و نکته جالب حضور فرزندان اونها در این مراسم بود. با اینکه این مراسم به صورت خصوصی برگزار شد اما انجلینا عکس‌های این مراسم رو به قیمت 5 میلیون دلار فروخت و اونها برای ماه عسل به سواحل مالت رفتن. ازدواج براد پیت و انجلینا جولی زیاد خوشیوم نبود و اونها کم کم میل و علاقهشون رو از دست دادن تا جایی که جولی در سال 2015 فیلمی رو کارگردانی کرد تا بتونه زندگیشون رو نجات بده. در سال 2015 انجلینا جولی فیلم در کنار دریا رو کارگردانی کرد و با براد پیت همبازی شد. فیلمنامه این فیلم رو خود جولی نوشته بود و داستانش درباره ازدواجی بود که به بحران رسیده. No, would never hurt you. Stop, please. It's all right. Do it. Stop it. Marvin, get it over with. Go on. I don't want to hurt you. Jeez. Just do it. Stop! Come on. Please stop! Do it. Stop! Stop! شایعاتی وجود داشت که انجی این فیلمنامه رو برای نجات زندگی خودش نوشته و البته بعدها در یک پادکست این مطلب رو تایید کرد و گفت این فیلم آخرین تلاشش برای حفظ زندگیش با براد پیت بوده. در هر صورت این فیلم در گیشه شکست خورد و مورد نقد منتقدان قرار گرفت. براد و انجلینا در سال 2016 و 2 سال بعد از ازدواجشون درخواست طلاق دادن و روند این طلاق به خاطر حضانت فرزندانشون طولانی شد. در سال 2020 جولی در درام فانتزی به دور دستا بیا ایفای نقش کرد. در سال 2021 اون در فیلم اکشن کسانی که آرزوی مرگ من را دارند حضور پیدا کرد. در همین سال اون به دنیای ابرقهرمانی مارول پیوست و در فیلم جاودانگان بازی کرد که آهنگساز این فیلم رامین جوادی آهنگساز سریال گیم آف ترونز بود. این فیلم نقدهای متفاوتی به دست آورد و با بودجه 200 میلیون دلاریش 400 میلیون دلار فروش کرد. جدیدترین فیلم انجلینا هم فیلم بیوگرافی ماریا هستش که قراره در همین سال 2024 اکرام بشه که داستان زندگی ماریا کالاس خواننده اپرا رو به تصویر میکشه. I
I need you to make me an appointment with a hairdresser that doesn't speak. سال هاست که انجلینا جولی انرژی خیلی زیادی برای بازیگری نمیذاره و فیلم های اکشن و پرفروش ایشون رو ما نمیبینیم و ایشون سعی میکنه بیشتر زمان و انرژیش رو صرف کارهای خیریه بکنه و به هم نوعانش کمک بکنه. در سال 2001 انجلینا به 10 کشور سفر کرد و از مردم محروم اون مناطق دیدن کرد. در 2 دهه گذشته انجلینا جولی تقریبا در تمام نقاط دنیا از جمله افغانستان و سوریه با پناهندگان دیدار کرده و علاوه بر کمک‌های نقدی اون دست این پناهجویان رو در دست گرفته، با اونها صحبت میکنه و داستان این افراد رنج دیده رو برای هر کسی که میل شنیدن داشته باشه تعریف میکنه. اون در سال 2022 در زمان جنگ اوکراین و روسیه به اوکراین سفر کرد و از مرکز پزشکی این کشور دیدار کرد که در اون کودکان آسیب دیده بستری بودند که در حین این بازدید زنگ حمله هوایی به صدا در اومد و اون مجبور شد به نزدیکترین محل امن فرار کنه. در سال 2004 انجلینا به کلاس‌های پرواز رفت تا به جابجایی افراد و غذا برای کشورهای محروم با هواپیما کمک بکنه. جولی همچنین در کشور کنیا تشکیلاتی رو پایه‌گذاری کرد که شکارچیان غیرقانونی حیات وحش سابق رو به عنوان جنگلبانان استخدام می‌کرد. این تشکیلات همچنین وظیفه احداث برخی زیرساخت‌ها از جمله مدرسه و کارخونه‌ها رو بر عهده داشتند. در سال 2017 جولی فیلم اول پدرم را کشتن که یک فیلم زندگی نامه‌ای و تاریخی بود و نویسندگی و کارگردانی کرد که اقتباسی از کتابی به همین نام بود که جنگ در کامبوج رو روایت میکنه که در اونجا جمعیت زیادی از مردم کامبوج کشته میشن و در سال 2013 جولی جایزه بشردوستانه ژان هرشولت رو در مراسم اسکار دریافت کرد و سخنرانی تاثیرگذاری رو انجام داد. I have never understood why some people are lucky enough to be born with the chance that I had to have this path in life, and why across the world there's a woman just like me with the same abilities and the same desires, same work ethic and love for her family, who would most likely make better films and better speeches. Only she sits in a refugee camp, and she has no voice. She worries about what her children will eat, how to keep them safe, and if they'll ever be allowed to return home. انجلینا جولی در حدود 50 فیلم و سریال نقش آفرینی کرد و برنده جایزه اسکار و گلدن گلوب شد. این هنرپیشه جذاب بارها در فهرست بازیگران زن هالیوود با بیشترین دستمزد قرار گرفت و یکی از تأثیرگذارترین و قدرتمندترین افراد در صنعت سینماست. انجلینا جولی که به عنوان دختر وحشی شناخته میشد، حالا در جهان به عنوان کسی ازش یاد میشه که زمانش رو صرف کارهای بشردوستانه میکنه تا دنیا به جای بهتری تبدیل بشه. بچه اگه دوست دارید اطلاعات بیشتری درباره علتهای طلاق خانم انجلینا جولی و براد پیت داشته باشید، پیشنهاد میکنم که حتما این ویدیو رو تماشا بکنید. جاتون اینجاست. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.